به نام خدا سلام عرض میکنم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. میخواستم همین ابتدای کار ازتون تشکر کنم بابت تماشای ویدیوی قبلیمون و اینکه ازتون میخوام همین ابتدا لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش رو بزنید که هر وقت براتون ویدیو آپلود کردیم نوتیفیکیشنش براتون بیاد. موضوع امروزی که براتون در نظر گرفتم، میخوام یه سری راهکارها رو بهتون بگم که باعث میشه مردی که باش تو رابطه هستید بهتون متعهد بشه اگر واقعاً شما رو میخواد و واقعاً دوست داره شما رو و میخواد که با شما یه رابطه هدفدار داشته باشه. البته قبلش یه سری توضیحات به شما بدم. ببینید الان خیلی‌ها میگن که خب سخت شده این که بخوایم یه مردی متعهد کنیم، از طرفی میگن که خب هم مردا هم خانوما انقدر دیگه انتخاب هست که واسه همین خیلی سخت دل به این میدن که بخوان رابطه جدی داشته باشن و بخوان تعهد داشته باشن و بخوان اون آزادی هایی که داشتن گرفته بشه. خب اشکال کارم همینجاست. من اول بهتون توضیح میدم که اصلا تعهد از دید مردها یعنی چی. یعنی اول 3 تا چیزو میگم که تعهد تو دید مردها چیه، بعدش چند تا راهکار بهتون میگم که اگر واقعا مرد خوبی باش تو رابطه بودید چطور میتونید تاثیر مثبتی روش بذارید که به شما متعهد بشه. خب اول بهتون توضیح بدم که مردها معمولا تعهدشون توی 3 تا چیزه. 1 آزادی‌هاش گرفته نشه. 2 اهدافش ازش دور نشه و کاری نکنیم که اهدافش رو بیخیال شه. و 3 زمان یک مرد تعهد براش معنی داره که غرق یک چیز نشه، غرق اون رابطه نشه، یعنی کل زندگی نشه یک رابطه 2 نفره و بقیه چیزا دیگه اهمیت نداشته باشه. پس اگر این مرد بخواد متعهد شه، تو گام اول دیدش به تعهد این 3 تا چیزه که این 3 تا چیزو نباید از دست بده. خب حالا که این 3 تا نکته رو فهمیدیم، میدونیم که مردها پس با این 3 تا نکته قابلیت اینو دارن که متعهد بشن. پس اگر این 3 تا نکته رو اول رعایت کنیم میتونیم اون مرد رو کاری کنیم که متعهد بشه. حالا من یه سری راهکارها رو بهتون میگم با توجه به این تعریفی که اول از تعهد مردها براتون توضیح دادم. این راهکارها بهتون کمک میکنه که بتونید اون تعهد رو داشته باشین. شماره 1 به اون مرد فضا بدید. ببینید بعضی از خانم ها متاسفانه حالا اوایل رابطه یا اینکه یه مدت رابطه میگذره دیگه اصلا تفریحات خودشون یادشون میره، سرگرمی های خودشون یادشون میره. از طرفی هم مرد رو میخوان مجبور کنن که همش باهاشون باشه، همش اون چیزی که این خانم ها میگن و انجام بده. خب ببینید این میشه همون فضایی که باید به یک مرد داده بشه. زمانی که شما میخواید یه نفر متعهد بشه به شما، نباید این یک جورایی با فشار باشه، نه اینکه زور باشه که بیا به من متعهد شو. باید آروم آروم مسیر خودتون رو پیش ببرید. نباید اون مرد هم فکر کنه که الان تمام زندگی شما اون مرده، یعنی با خودش فکر نکنه که نه شما تفریحی داری، نه هدفی داری، نه زندگی داری. اگر اینجوری باشه خب مسلما یه فشار روانی هم به اون مرده وارد میشه و اصلا یه جورایی میترسه. به خاطر همین اولین کار اینه که به مرد فضا بدید، فضای چه روانی و چه اینکه کلا مجبورش نکنید بخواد مثلا هر روز شما رو ببینه، هر لحظه پیش شما باشه. واسه همین وقتی این فضا رو بهش بدی، خودش هم راحت تر تصمیم میگیره و خودش هم کم کم با همین کار میفهمه این خانمی که باهاش هستم خودش یه سری زندگی خاص خودشو داره و از طرفی کم کم حتی شاید دلتنگ شما هم بشه که بخواد بیشتر شما رو ببینه. شماره 2 خب اعتماد به نفس و اون عزت نفس هست. ببینید بعضی از خانم ها متاسفانه این مشکل رو دارن، یعنی اینکه مثلا تو رابطه هم هستن، همه چی هم خوبه و اون اولش وقتی که با مرد وارد رابطه شدن خیلی اعتماد به نفس داشتن، خیلی اوکی بودن، کاراشون رو انجام میدادن، تفریحاتشون رو داشتن، دوستاشون رو داشتن و این مرده هم بود. اما یه مدت که میگذره چون احساسشون درگیر شده همه اون چیزها رو بیخیال شدن. 1 و 2 کم کم ترس اینو دارن که مرده بذاره بره. واسه همین اعتماد به نفسشون میاد پایین و فکر میکنن که این مرده دیگه بت شده. واسه همین وقتی که یه مدت از رابطتون میگذره و این چیز طبیعیه که ما یه ذره ترس پیدا کنیم نسبت به از دست دادن شخص مقابل، باید از لحاظ ذهنی خودمون رو قوی کنیم، بدونیم که همچنان ما خوب هستیم، همون جور که همون اول رابطه این شخص جذب ما شده، پس میتونیم این جذب رو همچنان ادامه بدیم. لازم نیست که اعتماد به نفس خودمون رو پایین بیاریم و بخوایم خودمون رو دست کم بگیریم. 3 ارتباط احساسی عاطفی. ببینید
ذات مردها اینجوریه که خیلی راحت نیستن در مورد احساساتشون، مشکلاتشون، دغدغه‌هاشون، ترس‌هاشون صحبت کنن. پس یک مرد چه زمان این کارو میکنه؟ معمولا خب مردها اگر یه دوست خیلی صمیمی داشته باشن شاید در مورد این مسائل صحبت کنن، حالا یا غرورشون نمیذاره زیاد حرف بزنن یا هرچی کاری ندارن، اما یا یه دوست خیلی صمیمی دارن در موردش حرف میزنن، یا اینکه با اون شخصی که باهاش تو ارتباط هستن در مورد این چیزا حرف میزنن. اما چه زمان این اتفاق میفته؟ زمانی که شما اون فضاها رو دادی و این مرد به شما از لحاظ احساسی اعتماد کرده. یعنی زمانی که شما بتونی کاری کنی، نه با فشار، نه با زور، کاری کنی که یک مرد وقتی میشینه پیش شما در مورد دغدغه‌هاش، ترس‌هاش، احساسش راحت صحبت کنه، اون زمانی که یک قدم باز جلوتر رفتید به تعهد کردن، متعهد کردن اون مرد. پس این هم با فشار نباشه، نبینید ناراحت مرده بهش بگه چی شده برای من زود تعریف کن، میخوام کمکت کنم، من میتونم. اصلا این چیزا رو نگید، این فشار رو به مرده نیارید. یک جوری برخورد کنید، خیلی به قول خودمون کول برخورد کنید، خیلی ریلکس، و کم کم بذارید مرده اعتمادش از لحاظ احساسی به شما بالاتر بره تا خودش اگر دغدغه‌ای داره پیش شما بیان کنه و شما هم راهکار ندید. نمیخواد حالا بیایید برای خودتون یه سری راهکارهای علمی و اصلا راهکار بدید، نه، بیشتر شنونده باشید و بیشتر سعی کنید با آغوش باز حرفاشو بپذیرید. نمیخواد بگید کارت خوبه یا کارت بد بوده، بیشتر کاری کنید که اون مرد راحت بتونه از لحاظ احساسی با شما حرف بزنه و اون چیزایی که تو دلش هست رو بیان کنه. شماره 4، مرزهای خودتون رو مشخص کنید. ببینید برای یک مرد و کلا برای مرد و زن نداره، هیچ چیز قشنگتر از این نیست که بدونن که اون شخص مقابل برای خودش احترام قائله، برای خودش ارزش قائله، اما از راه درست، نه از راه اینکه اخم کنیم، هیچ گونه حرفی نزنیم یا بخوایم خودمون رو به قول خودمون بسته بالا بگیریم، احترام نذاریم به طرف مقابل. نه، اگر شما با مرد خوبی در ارتباط باشی مسلما باید بتونی در مورد مرزبندی‌های زندگیت و چیزایی که برات ارزش هست راحت صحبت کنی. راحت صحبت کن، مثلا بگو من تو زندگی، نه مستقیم نه اینکه اون به خودش بگیره، نه راحت صحبت کن، بگو مثلا من از زندگی فلان چیزو میخوام، مثلا من بعدها دوست دارم بچه دار بشم، یا مثلا من دوست دارم با همسر آیندم مثلا مهاجرت کنم، و یا همین الان که مجرد هستم و میخوام وارد رابطه بشم مثلا دوست دارم طرف مقابلم مثلا هفته یکی دو بار منو ببره بیرون، یا هر چیزی که خودت دوست داری. یعنی اینجا تو میای استانداردها و مرزبندی‌ها تو مشخص میکنی. خب وقتی این کارو بکنی دو حالت داره، یا مرد خیلی زود بیخیال میشه، خب از همین الان میفهمی که اون مرد مناسب نبوده، یا اینکه نه، واقعا مرد خوبیه، بدون اینکه باز تحت فشار باشه کم کم سعی میکنه یه سری استانداردهای شما رو رعایت کنه و از طرفی شما هم سعی کن اگر اون مرد هم مرزبندی برای خودش داره شما هم رعایت کنی. گزینه 5 و مرحله بعدی اینه که باید کاری کنیم که اون مرد زندگیش ارتقا پیدا کنه و از طرفی زندگی خودتون هم ارتقا پیدا کنه. یعنی چی؟ بذارید من براتون کامل توضیح بدم. قرار نیست که ما از ارزش هامون دست بکشیم که بخوایم یک نفر دیگر رو بالا ببریم، یک نفر دیگر رو خوشحال کنیم. نه. منظورم چیه؟ منظورم اینه زمانی ما به یک نفر علاقه داریم که متعهد بشیم که ببینیم نبودش یه چیزی انگار گم شده تو زندگی ما و بودنش یه چیزی به زندگی ما اضافه میکنه، چه از لحاظ این که با هم دارید خوش میگذرونید، چه از لحاظ این که مثلا بعضی وقتا تو اهدافش بهش کمک میکنی، چه از لحاظ این که با هم از لحاظ احساسی راحت هستین و صحبت میکنین. همه اینا باید جوری باشه که اون مرد وقتی که شما نیستین فکر کنه واقعا یه چیزی نیست، یعنی یه چیزی به زندگیش اضافه بشه، در عین حال این که خودتون هم هستید، یعنی اون خود واقعیت هستی، نمیخواد خودتو خیلی تغییر بدی، اما به هر حال پس باید تو رابطه یه چیزی باشه که ما بودن رو به نبودن ترجیح بدیم. همونجوری که شما هم باید اینجوری باشه که اگر خواستی رابطه جدی داشته باشی، اون مرد هم اگر مرد خوبی باشه کاری میکنه که یه چیزی به زندگی شما اضافه بشه، یعنی یک بازی برد باشه، یعنی شما اونو بالا ببری و ایشون شما رو بالا ببره، چه از لحاظ اینکه احساسی، تفریحی، هرچی. یعنی اینکه باز هم دارم میگم بودن بهتر از نبودن باشه، پس ما باید یه چیزی باشه که به خاطرش بمونیم. واسه همین سعی کنید رو این گزینه هم تمرکز زیادی بذارید.
شماره 6 بذارید سرمایه گذاری کنه روی شما همونجوری که شما میخواید سرمایه گذاری کنید. ببینید وقتی که ما یه چیزی راحت باشه خیلی راحت هم اون چیزو از دست میدیم و قدرش رو نمیدونیم. نمیگم خودتون رو کاری کنید سخت گیر کنید و اینکه بخواید در دسترس نباشید، نه، الان براتون کامل توضیح میدم. ما میخوایم تو رابطه به هر حال یه جوری برخورد کنیم که اگر یه چیزی دریافت میکنیم یه چیزی هم بدیم، یعنی یه چیزی باشه که هر دو طرف یه جورایی سود کنن، حالا میخواد احساس باشه هرچی. واسه همین اگر میخواید که اون شخص رو شما سرمایه گذاری احساسی کنه باید همین الان یه سری ارزش ها رو بهش بگی و از طرفی خیلی راحت و کول با قضیه برخورد کنی که اون شخص بخواد خودش روی شما از لحاظ احساسی سرمایه گذاری کنه و یه جورایی چالش باشه براش، چالش باشه. وقتی شما خیلی راحت خودتو احساستو در اختیارش بذاری براش چالش نیستی. از طرفی هم خیلی سخت نکن قضیه رو که بشه یه چالش خیلی سخت که کلا بیخیال بشه، ترجیح بده با بقیه خانم ها ارتباط بگیره. این همون تعادل است، نه خیلی راحت به دست بیا نه خیلی سخت که طرف بیخیال شه. یه سری ارزش ها رو همون اول بذار، 2-3 ماه 4-5 ماه اول رابطه که قشنگ اون ارتباطه اون احساسه که شکل گرفت دیگه میتونی یه ذره آرومتر با قضیه برخورد کنی، یه ذره از اون شدت اون فشاری که میخوای داشته باشی کم کنی. گزینه آخرم این که در نهایت باید کاری کنیم که فکر نکنه که همیشه قرار ما یه چیزی به طرف بدیم، چه احساس چه هر چیزی. باید یه جوری باشه که اگر 2 بار 3 بار این کارو کردیم و دیدیم در قبالش چیزی نگرفتیم، دیگه اون احساسمون، اون حالا عاطفمون، اون کمک‌هامون، هر چیزی که داریم و دیگه در اختیار طرف مقابل نذاریم. باید یه کاری کنیم که این بازی 2 طرفه باشه. به هر حال اینا سیاست هست، بازی‌های قبل از شروع یک رابطه جدی هست. اینجوری نباشه که ما 10 تا چیز بدیم، 20 تا چیز بدیم، بعدن شاید حالا با منت یه چیز به ما بدن. نه، یه بازی 2 طرفه هست. همونجوری که ما یه سری چیزا در اختیار تو قرار میدیم، یه سری حالا احساسات در اختیارت قرار میدم، هر چی تو هم باید در قبالش به من یه سری چیزا رو بدی. پس سعی کنیم که این بازی 2 طرفه رو حفظ کنیم. در آخرم اگر شما هم نظری در مورد این ویدیو دارید حتما برام بنویسید. اگر تجربه‌ای هم دارید حتما برام بنویسید. این فیلم برای مردهایی بود که پتانسیل اینو دارن که وارد رابطه جدی بشن و مردهای خوبی هستن. اگر این کارو بکنید اون مرد خوبه مسلماً خیلی بیشتر تلاش میکنه و سعی میکنه که به شما متعهد بشه. در آخرم که لایک و کامنت یادتون نره، مواظب خودتون باشین. دوستتون دارم. خدا نگهدار.